پدر خوبم، از آنجا که از بوسه زدم بر دستهای مهربانت باز ماندم و زبانم از قدردانی از زحمات بیوقفت قاصر آمده و بغض مانده در گلو رخصت فریاد سر دادن را از من گرفته است. دست به قلم بردم و کلماتی شکسته و حقیر در وصف تو را کنار هم چیدم تا بلکه قطره از دریای مهربانیت را بر روی کاغذ مجسم سازم. از ملائک بودی و جنس بشر، آسمانی بر زمین بودی پدر، رفتی و در حسرت دیدار تو شام هجرانم نمی آید به سر. کاش بازایی برای مدتی، چند روزی، ساعتی یا یک نظر، تا ببینی حال و روز زار ما، حال اهل خانه و حال عمر، تا ببینی حس گرم زندگی گشت معکوس و شده زیر و زبر. حسرت یک بوسه بر دستان تو خون شده بر دیدگان و بر جگر. کاروان عمر رفت و بی تو شد، چشمهای کاروان نمناک و تنگ، حال مهمان خداوندت شدی، آن که میخواندیش هر شب تا سحر. دستهایت سوی او میشد دراز، از عذاب و خشمی کردی حزن، عاقبت آخر شد ایام فراق، سوی آغوشش گشودی بال و پر. درهای رحمتش سویت گشود، چون که بر خلقش نبستی گاه در. جمعه بود و جمع در رشک و شگفت، زین عروج مطمئن و بی خطر. از جهان فانی و دارالعبور تا سرای خلد و دارالمستقر، بدرهایی را که بنشاندی به خاک، روز محشر سایه خواهد شد به سر. حمد حق گو در همه حال ای عمر، بر قضای کردگار و بر قدر. غصه هایت را فقط با او بگو که از غم و